بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خداوند بخشنده و مهربان. سلام عرض ادب خدمت شما شاگردای عزیز. امروز از بخش مشتق درس ششم ماست. درس قبلی اسم شما اشتباه شده که درس چهارم گفتیم، درس پنجم بود، اما این درس چندم است؟ درس ششم است. این حال در درس پنجم ما مشتقات توابع مثلثاتی را شروع کردیم. ساینش خواندیم. امروز آمدیم به چی؟ کوساینش متوجه باشین. اگه کوساین داشته باشیم درس ششم ما از بخش مشتق گفتیم. اگر داشته باشیم وای مساوی به چی؟ کوساین x. به این شکل مشتق داشته باشیم مثلثاتی است. اگر مشتقی را بگیریم وای زبر مساوی است بر کوساین x. مشتقش مساوی به چی است؟ منفی ساین x است. شاگردای عزیز درس گذشته گفته بودیم مشتق ساین کوساین است. این حال میگیم مشتق کوساین منفی ساین است. وای مساوی به کوساین x باشه، وای زبر مساوی به منفی ساین x است. دومش از اگر داشته باشیم حالت دومش وای مساوی به کوساین x نداشته باشیم اما کوساین u داشته باشیم. وای مساوی به کوساین u باشه، مشتقی را پیدا کنیم. مشتقی را با وای زبر نشان میدیم. وای زبر مساوی به کوساین u را مشتقش مساوی به چی است؟ خب کوساین u را مشتقش را بگیریم. اینا یک مشتق داخل زاویه مشتق u را به u زبر عین مساوی با ساین. مشتق کوساین هم چی است؟ منفی ساین u است. اینا خود ساین اینجا داشته بکنیم منفی پیش رو بریم. تکرار میکنم. وای مساوی به کوساین u باشه، وای زبر مساوی به یک دفعه مشتق u را میگیریم که به u زبر نشان میدیم. u زبر مشتق کوساین خودش منفی ساین u است. مشتق کوساین u منفی ساین u. منفی چه نوشته کنیم؟ ضرب در ساین u خودش. اینا سوال اول است که از بخش مشتق توابع کوساین وای مساوی به خود دقیق سعی کنین. اگر داشته باشیم وای مساوی به کوساین 5x مربع، اینا به شکل سوال داشته باشیم. وای مساوی به کوساین 5x مربع. اگر مشتقی را پیدا کنیم مشتقی را با وای زبر نشان میدیم. وای زبر مساوی به مشتق یک دفعه u را بگیریم. u با 5x مربع است. اینا مشتق 5x مربع را بگیریم. 5 ضرب 2 چند میشه؟ 10. x به توان 2 بود، یک کم شود x به توان 1 میمونه. ضرب در مشتق کوساین منفی ساین است. منفی چه نوشته میکنیم؟ ضرب در ساین u. ساین u هر چی که از 5x مربع. اینا به ترتیب میگیم. سوال دومش است که شاگردای عزیز. سوال دوم اگر داشته باشیم وای مساوی به کوساین 4x به توان 3 منفی 2x مربع مثبت 6x منفی 4. اینه به شکل سوال داشته باشیم. میخوایم مشتقی را بگیریم. اینا مشتقی را وای زبر مساوی است به نتیجه وای زبر مساوی به یک دفعه مشتق داخل زاویه را میگیریم. شاگردای عزیز مشتق 4x مکعب منفی 2x مربع. اینا مشتق u است دیگه. مشتقی را بگیریم نما ضرب ضریب. فکر که کوساین فعلا وجود نداره، اون مشتق را گرفتن چه یاد داره دیگه. 3 ضرب 4 12. x به توان 3 بود، x به توان 2 میمونه. منفی که است منفی خودش. 2 ضرب 2 4. نما ضرب ضریب دیگه. از نما یک کم شد x به توان 1. مثبت مشتق 6x 6 است. مشتق عدد ثابت هم 0 است. ضرب نیست نوشته. ضرب در اینا مشتق کوساین منفی ساین است. مشتق کوساین چی است؟ کوساین u منفی ساین u. منفی چه نوشته میکنیم؟ ساین شیجا مساوی به ساین ضرب در ساین چی؟ ساین u هر چی که است u اینی است. u با 4x مکعب منفی 2x مربع مثبت 6x منفی چی؟ منفی 4. اینا به شکل مشتق میگیریم. و سوال سوم از بخش سکون شاگردای عزیز. سوال چندم؟ سوال سوم. اگر داشته باشیم y مساوی به کوساین ساین u ساین x. اینا به ترتیب y مساوی به کوساین ساین x. اگر بخوایم مشتقی را بگیریم مشتقی را با وای زبر نشان میدیم. وای زبر مساوی است یک دفعه مشتق u با اینجا که ساین x است. مثل که در اینجا u با 5x به توان 2 بود، در اینجا u ما این معادله بود، در اینجا u با چی است؟ ساین x است. ما فعلا کوساین کار نداریم. مشتق چی را بگیریم؟ مشتق ساین. مشتق ساین مشتق u. مشتق ساین چی است؟ درس دیروز میفهمیم مشتق ساین x کوساین x است. ضرب در این حال مشتق کوساین را بگیرید. مشتق کوساین u. مشتق کوساین منفی است. منفی چه جا نوشته می‌کنیم؟ مشتق کوساین u ساین u است. مساوی به ساین این حال u با چی است؟ خود ساین x است. پس ساین x u را خودش نوشته می‌کنیم داخل. اینا بهتره. سوال چهارم است کنید. سوال چهارم اگه داشته باشیم y مساوی به کوساین 3x به توان 8 منفی 2 بر x به توان 2. اینا به سوال داشته باشیم. y مساوی به کوساین 3x به توان 8 منفی 2 بر x به توان 2. اگر بخوایم مشتقی را پیدا کنیم مشتقی را با y زبر مساوی است. y زبر یک دفعه فعلا مشتق u مشتق داخل زاویه را میگیریم. کوساین را کار نداریم. مشتق u ضرب v را این شکل داره. u بر v را داره. u ضرب
یو زبر ضرب وی منفی وی زبر ضرب یو از این فرمول کار میگیریم. این حال نما ضرب ضریب از نما یکم 8 ضرب در 3 8 3 24 8 3 24 x به توان 8 بود x به توان 4 میمونه x به توان 7. مشتق عدد ثابت صفر است. نوشتن نمی‌کنیم ضرب در وی ضرب مخرج ضرب در x مربع منفی مشتق مخرج 2x میشه 2x مربع مشتقش 2x میشه x مربع مشتقش 2x ضرب در صورت چی است 3x به توان 8 منفی 2 بر مربع مخرج x مربع که مربع کنه x به توان 4 ضرب در مشتق کوساین منفی میشه منفی چه نوشته بکنیم منفی ساین چی منفی ساین یو که هرچی که از خودش نوشته بکنیم 3x به توان 8 مثبت 2 بر x بر x چی x مربع اینه به ترتیب مشتقش میگیریم شاگرد عزیز. این دو حالت اینا حالت سوم هم میتونه داشته باشه مثل ساین که در سه حالت مشتق میگرفتیم کوساین هم همونطور مثل ساین در سه حالت چی کردن مشتق گرفته میتونیم شاگرد عزیز. اگر حالت اولش حساب کنین اولا y مساوی به ساین کوساین x بود مشتقش y زبر مساوی به ساین x منفی ساین x شد. y مساوی به کوساین u بود دو دفعه مشتق گرفتیم یک دفعه از u یک دفعه از کوساین u را گفتیم u زبر مشتقش اینا کوساین است که خود کوساین گفتیم منفی ساین u است منفی شی نوشته کردیم اینا حالت بعدش حساب اگر داشته باشیم y مساوی به کوساین n u اینه باید ترتیب داشته باشیم نمو هم داشته باشیم مثل ساین اگر مشتقی را بگیریم مشتقش y زبر مساوی است با یک دفعه از نموش n ضرب در نما ضرب ضریب از نما یک کم کوساین n منفی چی n منفی ضرب در چی یو زبر ضرب در یو فعلا خودش باشه ضرب در مشتق یو زبر ضرب در مشتق کوساین فعلا می‌بینیم مشتق کوساین چی است منفی ساین یو مشتق کوساین منفی ساین در اینجا میتونم سه منطقه نوشته کنیم اینا جمع آورده نوشته کنیم اینجا دولت ضرب است. سوال چهارم بود پنجم است که نظمی حالت حل می‌کنیم پنجم از حالت شرح می‌کنیم اگر سوال داشته باشیم y مساوی است با کوساین به توان 6 ضرب در 2x به توان 4 منفی 2 اینه به ترتیب اگر بخوایم مشتقی را بگیریم مشتقش y زبر مساوی با نما ضرب ضریب نما 6 است ضریب 1 است 6 ضرب 1 6 ضرب در کوساین از نما یک کم 6 از یک کم بکنیم 5 ضرب در باز اینا رو مشتق خود این را نوشته میکنیم زاویه x به توان 4 منفی 2 سعی کنید شاگرد عزیز تا فعلا ما فقط مشتق نمایی را گرفتیم نما ضرب ضریب از نما یک کم 6 ضرب 1 6 کوساین به توان 6 بود یک کم کنیم 5 مشتق نما خلاص شد مشتق داخل زاویه را میگیریم اینا رو مشتق را میگیریم مشتق 2x به توان 4 منفی 2 را که بگیریم 8x به توان چند میشه 8x به توان 3 4 ضرب 2 4 اون نما ضرب ضریب 4 ضرب 2 8 x به توان 3 یک کم مشتق عدد ثابت صفر ضرب در مشتق کوساین خب ضرب در این دیگه میگیریم نوشتن جای نمیشه منفی شه چه میره مشتق کوساین منفی ساین یو هر چی از خودش نوشتن میگیم 2x به توان 4 منفی 2 اینا به ترتیب چی کردن نوشته کردن میتونیم شاگرد عزیز. خب سوال پنجم بود سوال ششم سوال آخر از بخش دقیق سعی کنید شاگرد عزیز سوال چندم سوال ششم سوال آخر باز میریم تانجا اگر داشته باشیم y مساوی است با کوساین خب به این شکل ضریب هم میتونیم y مساوی با 5 ضرب در کوساین 7 ضرب در 2x به توان 8 اینه به این ترتیب سوال داشته باشیم اگر بخوایم مشتقی را پیدا کنیم اینا مشتق شب با y زبر نشان میدیم y زبر مساوی با یک دفعه مشتق تابع نمایی را میگیریم نما ضرب ضریب از نما یک کم 7 ضرب مثل که داشته باشه اگر داشته باشه 5x به توان 7 به نما ضرب ضریب از نما یک کم دیگه نوشته میکنه 7 ضرب 5 35x به توان 6 خودش نوشته میکنه در اینجا هم میگه پس که نیکولار x است 7 ضرب 5 35 7 5 35 ضرب کوساین از نما یک کم کوساین 6 کوساین به توان 7 کوساین به توان 6 2x به توان 8 خودش این مشتق نمایی خلاص شد اینا مشتق داخل زاویه مشتقی را میگیریم مشتقی را که بگیریم 2 ضرب در سه مشتقی را نما ضرب ضریب 8 ضرب 2 16 دالت ضرب است 8 2 16 x به توان چند 7 میمونه ضرب در مشتق کوساین منفی ساین است اینا مشتق کوساین یو منفی ساین یو منفی اینجا نوشته میکنیم خود چی ساین یو را در اینجا نوشته میکنیم ساین یو ایمون چی است 2x به توان چند است 2x به توان 8 اینو به ترتیب شاگردای عزیز چی میشه حل میشه سوالا که مطمئن هستم فهمیدین چون که از ساین هم میگه پس فقط یک چیز فرق میکنه
اینا رو میریم در چی تانجانت. شما متوجه باشین شاگردای عزیز، مشتق تانجانت. مشتق تانجانت x اگه داشته باشیم y مساوی به تانجانت x. شاگردای عزیز اگه داشته باشیم y مساوی به تانجانت x، مشتقش پیدا کنیم. مشتق تانجانت y زبر مساوی به y مساوی به تانجانت x، مشتق تانجانت x مساوی به چی است؟ سکن مربع x است. اینه برای y مساوی به تانجانت x هم مشتقش مساوی به چی است؟ سکن مربع x است. یا حالت دومش است اگه داشته باشیم y مساوی به تانجانت u باشه، در این حالت بازم y زبر مساوی است به عین مثل ساین و کوساین. یک دفعه از u مشتق میگیریم، مشتق u به u زبر نشان میدیم. مشتق u را به u زبر نشان میدیم. ضرب در این حال مشتق u را گرفتیم. یک دفعه دیگه مشتق تانجانت چی است؟ اون از بالا میفهمم مشتق تانجانت x سکند x بود، مشتق تانجانت u سکند مربع. و مربع است یا سکند مربع چی؟ سکند مربع. اینه بهتر. مثلا سوال اول از بخش تانجانت سعی شاگرد است. اگر داشته باشیم y مساوی به تانجانت 6x به توان 5. اینه بهتر. y مساوی به تانجانت 6x به توان 5. اگر مشتقی را پیدا کنیم، مشتقش با y زبر نشان میدیم. یک دفعه اینوال y مساوی به تانجانت 6x به توان 5 شکل تانجانت u را داره. سعی یک دفعه u ضرب در سکند مربع u. یک دفعه u با 6x به توان 5 مشتق داخل زاویه را بگیریم. 6 ضرب در 5 30 یا 5 6 30 x به توان 5 بود. یکی کم بکنیم x به توان 4 میمونه. ضرب در اینال مشتق تانجانت u. مشتق تانجانت u سکند مربع u است. چی است سکند مربع u است؟ ضرب در چی؟ سکند مربع u. u ما چی است؟ 6x به توان 5. 6x به توان 5. اینه به ترتیب مشتقش خیلی ساده گرفتن میتونیم. سوال دوم است که شاگرد عزیز. سوال دوم y مساوی به اگه داشته باشیم y مساوی به تانجانت کوساین x. اینه به شکل سوال داشته باشیم. y مساوی به تانجانت کوساین x. y زبر مساوی است به. خب یک دفعه مشتق داخل زاویه را میگیریم. u ما یک دفعه کوساین است. u ما کوساین است. اینجا u ما 6x به توان 5 بود، اینجا کوساین است. مشتق داخل زاویه، مشتق کوساین خوانده بودیم چی است؟ منفی ساین. درس قبلی منفی ساین چی؟ منفی ساین x. مشتق کوساین x گرفتیم. اینال ضرب در مشتق تانجانت u را میگیریم. تانجانت چی؟ u ما باز کوساین x است. مشتق تانجانت چی است؟ سکند مربع است. مساوی به سکند مربع u. u است. اینجا u با چی است؟ کوساین x است. دیگه هر چی که باشه خودش نوشته میکنیم. مثل که u باشه 5x به توان 6x به توان 5 به این ترتیب. سوال سومش است که شاگرد عزیز از بخش اگه سوال سوم y مساوی است به y مساوی به تانجانت ساین x. اینه به این ترتیب سوال داشته باشیم. اگر بخواید مشتق را پیدا کنیم، مشتق y زبر مساوی به مشتق یک دفعه مشتق u ما ساین است. مشتق ساین چی است؟ کوساین x است. مشتق ساین کوساین است. مشتق u را مشتق تانجانت هم چی است؟ سکند مربع x است. سکند مربع u ما چی است؟ ساین x است. سکند مربع ساین x. اینه به این ترتیب پیدا میکنیم. حالت دوم این حالت سوم است که مثل که ساین و کوساین در سه حالت مشتق گیری میکنیم. از تانجانت هم همون گپ است. اگر داشته باشیم y مساوی به تانجانت n u. اینه به این ترتیب نما داره. این حال بازم ببینید از چند مشتق میگیریم. y زبر مساوی است به یک دفعه مشتق نمایش. نما ضرب ضریب n ضرب در چی؟ n ضرب در تانجانت از نما یک کم n منفی 1 u. این مشتق نمایش قرار شد. این حال مشتق u را میگیریم که به u زبر نشان میدیم. ضرب در مشتق خود تانجانت را میگیریم سکند مربع است. مشتق تانجانت x سکند مشتق تانجانت u سکند مربع. این سه دفعه مشتق میگیریم. سوال چه است؟ سوال چهارم اگر y مساوی به 5 ضرب در تانجانت به توان 8 x مربع منفی 4. این یک چیز داشته باشه. میخواید مشتقی را پیدا کنیم. این شاگرد است مثل ساین و کوساین است. هیچ کدام گپ نداره. فقط اینجا یک بفهمید که از تانجانت تغییر میکنه که سکند مربع است. خب y زبر را پیدا کنیم. y زبر مساوی است به یک دفعه مشتق نما ضرب ضریب 8 ضرب در 5 8 5 40. اینال از نما یک کم نوشته میکنیم. تانجانت 3x مربع منفی 4 خودش نوشته میکنیم. از نمایش یک کم 8 از 7 میشه. سعی کن 8 ضرب 5 40 از نما یک کم نوشته کردیم.
مشتق نمایی خلاص شد. اینا مشتق داخل زاویه را میگیریم. مشتق 3x مربع منفی 4 اون مشتق بوده. نما ضرب ضریب مثل همین 2 ضرب 3 6 x به توان 1 منفی عدد ثابت مشتقش صفر است، ضرر نیست نمیشه کنیم منفی صفر. خب ضرب در اینال مشتق یو را گرفتیم. مشتق تانجان چی است؟ سکند است. سکند مربع چی؟ سکند مربع یو ما اینه است. سکند مربع 3x مربع منفی 4. یعنی به ترتیب خیلی ساده چی کردم مشتقش گرفتم میتونم. سوال پنجم از سکن شاگرد عزیز. سوال چندم؟ سوال پنجم. سوال پنجم اگر داشته باشیم y مساوی به تانجانت 2x تانجانت مربع x. اینه به شکل مشتقی را اگر پیدا کنیم. خب مشتقی را y زبر مساوی است. یک دفعه مشتق نمایش میگیریم. 2 ضرب در 1 ضریب تانجانت 1 است. اگر عددی که ضریب نداشت ضریبش 1 است. 2 ضرب در 1 2 تانجانت x از نما 1 کم 2 منفی 1 ضرب در اینا مشتق x. مشتق x چی است؟ 1 است. 1 از عدد نیست نوشته کنیم. ضرب در مشتق خود تانجانت چی است؟ سکند مربع است. مشتق تانجانت x سکند مربع x. اینه به ترتیب مشتقی گرفته میشه. سوال ششم سوال آخر از بخش شاگرد عزیز دقیق متوجه باشین. سوال چندم؟ سوال ششم سوال آخر. اگر داشته باشیم y مساوی به تانجانت به توان 3 خب اینجا میگیریم تانجانت x. اینه به ترتیب اگر سوال داشته باشیم y مساوی به تانجانت به توان 3 تانجانت x داخل زاویه تانجانت x است. اگر بخوایم y زبر را پیدا کنیم y زبر مساوی به یک دفعه در مرحله اول از نما مشتق میگیریم. نما ضرب ضریب 3 ضرب 1 3 ضرب در تانجانت چی؟ تانجانت x خودش نشون میگیریم از نما 1 کم. نما 3 بود 1 کم شد 2 میمونه. نمایی را گرفتیم. نما ضرب ضریب سگ دیگه شب اینا را کلا نوشته کردیم فقط تغییر در نمایش میشه شاگرد عزیز. نما و ضریب 3 ضرب 1 3 از نما 1 کم دیگه میره تکرار نوشته کردیم. کدام چیز جدید خو نیست. ضرب در اینا مشتق داخل زاویه مشتق تانجانت x چی است؟ سکند مربع x است دیگه. مشتق تانجانت x سکند مربع x. مشتق y مساوی به ساین x باشه تانجانت x باشه y زبر مساوی به سکند مربع x است. مشتق داخل زاویه را گرفتیم. سکند مربع چی؟ تانجانت x سکند مربع. اینا مشتق خود تانجانت میگیریم. تانجانت u مشتقی هم چی است؟ سکند مربع x نیست. باز این زاویش x بود. باز این زاویش تانجانت x است. تانجانت مشتق چی؟ سکند مربع تانجانت x. یعنی به این ترتیب مشتقش خیلی ساده گرفته میتونیم شاگرد عزیز کدام گپ نداره. یه رقم سوال باشه خیلی ساده حل کنه میتونید. خب سوالی از این حالتی خب یک سوال دیگه از این کار میکنیم باز بخیر دیگه ادامه درس رو روز بعدی ادامه میدیم شاگرد عزیز. سوال هفتم هم متوجه باشین. سوال هفتم فرضاً برای ما سوال میده y مساوی به 5 ضرب در تانجانت 6 بر 2 خب 6 بر 5 ضرب در فرضاً کوساین x. مشتق چی میشه؟ اگر مشتقی را پیدا کنیم y زبر مساوی به نما ضرب ضریب. یک دفعه نما را ضرب ضریب میکنیم. نما 6 بر 5 6 بر 5 ضرب 5 میکنیم. میگیم 6 بر 5 ضرب در 5 دیگه شد تانجانت دقیق سکنیم. تانجانت خب کوساین هم خودش نوشته میکنیم. تانجانت کوساین x اینا از نما 1 کم 6 بر 5 منفی چی؟ منفی 1 ضرب در مشتق نمایی خلاص شد فعلا. خب بازی ساده میسازیم. اینا مشتق داخل زاویه مشتق کوساین چی است؟ منفی ساین x است. خب ساین ضرب در ساین x منفی شده اینجا میاریم. دولت ضرب در اول میبریم منفی شده. اینا ضرب در خب ضرب میگیریم به خاطر اینجا جای نمیشه. مشتق تانجانت سکند است. تانجانت یو سکند مربع یو ما چی است؟ کوساین x است. کوساین چی؟ کوساین x. اینه به ترتیب. خب اگر از کدام ساده تر بسازیم y زبر مساوی به منفی خودشی 5 با 5 خلاص 6 ضرب در تانجانت 5 ضرب 1 منفی 1 منفی 5 از منفی 5 که 6 کم بکنیم 1 میمونه 1 بر 5 کوساین x خودش ضرب در ساین x هم خودش ضرب در سکند مربع کوساین x هم خودش. اینه به ترتیب خیلی ساده است. حل کردن میتونیم شاگرد عزیز.
این بود درس امروز ما شاگردان عزیز. فقط از درس روز قبل اگر مرور کنیم، ما درس روز قبل ساین شروع کردیم. اگر گفتیم وای مساوی به ساین ایکس باشه، مشتقش مساوی به کوساین ایکس است. اگر باشه وای مساوی به ساین یو باشه، مشتقش وای زبر مساوی به یو زبر سکن. نمیرم تکرار نوشتن ببینیم که چقدر تفاوت داره. در سکن هم فرمولای سیالت که ما خواندیم. ما روز اول که مشتقات مثلثاتی رو شروع کردیم، وای مساوی به چی بود؟ وای مساوی به ساین ایکس. این مشتقش گفتیم وای زبر مساوی به چی است؟ کوساین ایکس است. گفتیم اگر وای مساوی به ساین ایکس نباشه، ساین یو باشه، بازم مشتقش بگیریم وای زبر مساوی به یک دفعه مشتق داخل زاویه، وای زبر مساوی به یو زبر ضرب در چی؟ ضرب در کوساین یو. کوساین چی؟ کوساین یو. به این ترتیب. اگر وای مساوی به ساین این چی باشه؟ این یو. وای زبر پیدا کنیم، وای زبر مساوی به یک دفعه نمایش هم میگیریم. نما ضرب ضریب. این ضرب در چی؟ ساین این منفی یک. ضرب در یو، ضرب در یو زبر ضرب در کوساین چی؟ کوساین یو. به این ترتیب. اگر باشه وای مساوی به ساین ایکس، مشتقش کوساین ایکس. وای مساوی به ساین یو، مشتقش وای زبر مساوی به یو زبر ضرب در کوساین یو. به ترتیب هم تو مشتقش هم میگیریم. این حال ساین کوساین باز چی گفته؟ کوساین اگر وای مساوی به کوساین ایکس باشه، وای زبر مساوی به منفی کوساین ایکس. این میگه تکرار میشه، فقط یک ساین به کوساین، کوساین به ساین. در تا اینجا تمام تو شاگرده هستی. کدام چیز جدید نیست، فقط تو ساین که یاد گرفتی کلش یاد میگیری. کدام گپ نداره. ما در درس قبل درس خواندیم. این بود درس امروز ما. ان شاء الله که از روز اول هم تا یک چیز بازم یادآور شوم. از روز اول هم گفتیم بازم تکرار میگیم، با خود کتابچه و قلم حتما داشته باشید شاگرد عزیز. زمانی که شما با خود کتابچه و قلم داشته باشین، چیزایی که گفتم بشه بگیرید، یک دفعه کتاب مکتب مرور کنید. گرچه درس مطابق کتاب مکتب پیش میره، اما عنواناش از کتاب مکتب گرفته میشه به ترتیب منظمیت کتاب مکتب. بازم روش کمی مغلق و پیچیده گفته یا زیاد تشریحات داده که شاید شما زودتر نفهمید، در وقت کم او را درک بکنید. میتونین از یا استفاده بکنید. فقط مهم چی است؟ کتابچه و قلم داشته باشین. این بود درس امروز ما. ان شاء الله ادامه درس روز بعدی ادامه میدیم. تشکر از توجه.